سلام، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال آلتاواک خوش اومدید. امروز اومدیم به مرکز شهر تهران، یکی از شلوغ‌ترین نقاط این شهر در خیابون ولیعصر. خیلی تو کامنت ها به هم گفته بودید که از مرکز شهر و شلوغی تهران براتون ویدیو بگیرم و امروز این ویدیوی زیبا رو از مرکز شهر تهران با هم تماشا میکنیم. قرار از خیابون زرتشت تهران تا خیابون فاطمی تهران رو با هم قدم بزنیم و توی این مسیر مردم و کلی مغازه‌های مختلف و دستفروش‌های کنار خیابون رو با هم ببینیم. خب زیاد صحبت نمی‌کنیم تا بریم این ویدیوی جذاب و شلوغ رو با هم تماشا کنیم. راستی زیرنویس رو روشن کن تا بتونی از اطلاعات بیشتر در مورد این ویدیو استفاده کنی. اگر هم از این ویدیو خوشت اومده لطفاً اون رو لایک کن و کانال ما رو برای دیدن ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کن.
ممنون از اینکه تا انتهای این ویدیو رو تماشا کردیم. اگر این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً اون رو لایک کن و کانال ما رو برای دیدن ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کن. تا ویدیو دیگه، بدرود.